درود، وقتتون بخیر. امروز 22 نوامبر 2 آذر جمعه در خدمتتون هستم. من یه تحلیل 20 دقیقه کامل واسهتون گرفتم ولی متاسفانه نمیدونم چی شد که تحلیل سیو نشد. پس من حالا خلاصه طور دوباره تحلیل واسهتون میگیرم. بیشتر تمرکزم میره روی دامیننس ها که زودتر آپلود کنم. کلیات هفتگی و من بهتون بگم اینه که سودیه. من انتظار داشتم که این هفته رنج باشه که نشد. 2 روز دیگه هم هنوز مونده، ولی خب با این نوسانی که داره انجام میده کلیات هفتگی از نظر من سودیه. فاصله همه چی مناسبه. یه کوچولو میشه در نظر داشت که فاصله گرفتن کندلا با خطوط، اما فاصله از نظر من توی هفتگی مناسبه. اینجا هم من انتظار داشتم که بشکنه رو به بالا بره که همین کارم کرد. پس یه حمایتی از کندلا کردن خطوط 6393. برم روزانه رو بخوام بهتون بگم که میتونه چه دیدی به همون بده. توی روزانه بیت کوین ما داریم میبینیم که کندل ها وقتی رسیدن به سقف ماهانه یه حالت دوجی شکل به خودشون گرفتن، یکم رنج زدن، اون قدرتی که داشتن از دست دادن، اما با شکستی که حالا بوده دوباره اون جونشون رو پس گرفتن و رو به بالا دارن حرکت میکنن. این میتونسته دلیلش این باشه که از تنکانسن دارن حمایت میشن. توی ADX هم این لولی بود که من در نظر داشتم بالاترین لول ما بود که الان به بالاترین لولمون تقریبا نزدیک شده. با یه دونه کندل دیگه میتونه این لول رو تاچ کنه واسه ما. خب اینجا تغییر میکنه دیگه، اینجا میشه، بعدش حالا یه لول دیگه هم داره، میتونه تا اینجا هم بالا بره نسبت به هیجانی که هست. پس ما تارگت بالاتر رو میتونیم ببینیم. من تو تحلیل قبلی اینجا رو توی روزانه با تحلیل زمانی به دست آوردم که گفتم اگه همچنان روند سعودی ادامه دار باشه میتونه تا اینجاها مثلا بالا بیاد و از اینجا یا رنج بشه یا اصلاح انجام بده یا مثلا ریزشی بشه. اینا میتونه اتفاق بیفته، میتونن تارگت های پایین تر باشه. تارگت هایی که من واسه بیت کوین داشتم و بهتون گفته بودم یکی 100,000 بود که الان تقریبا نزدیکشه، 99,500 تاست. یکی دیگه هم 112,000 تا و 110,000 تا بود که میشه اونا رو هم در نظر گرفت. بعدیش دیگه نزدیک های 120,000 هست. پس توی روزانه ما هم شکلی اجزای بین کیجنسن 6393 رو داریم میبینیم. دهانه اپ بزرگ شده، یه فاصله گرفتن کندلا از اول خطوط 6393 و کیجنسن. این میتونه به ما دید اصلاح رو بهمون بده، ولی اگه همچنان بخواد حرکت نزولش رو انجام بده ما هم سودش رو به خود بیت میگیریم و بالاتر میریم. انتظار اصلاح مثل هفته‌های پیش که داشتم هست هنوز، اما تا وقتی که دوست داره به روند سودش ادامه بده پس ما هم اصراری به اصلاح نداریم واسش. پس توی هفتگی ما سودا میدیدیم، یکم توی بلند مدت تر میشه اصلاح باشه واسه ما، اما توی کوتاه مدت تر نه چیزی نبود. توی هفتگی روزانه چرا روزانه انتظار اصلاح بود؟ این خط 4 ساعته فیک بریک اوت ما بود. 4 ساعته کندلا فیک کرده. من نوشتهش رو واسهتون اینجا گذاشتم توی تله که پاک شد که بعداً حالا اگه 6 ماه دیگه، یه سال دیگه، یک ماه دیگه، هر موقع که خواست برگرده حالا به نقطه 68,000 تای ما، مثلا اینجا، ما یادمون باشه که چرا اینا گذاشتیم. الان توی 4 ساعته چی داریم میبینیم؟ 4 ساعته بیت کوین فعلا داره میگه که من دارم از خطوط حمایت میشم، من فاصله‌مو درست رعایت کردم، من ADX همو حجم داره و همه چی اوکیه. توی 4 ساعته فشار دارم، میتونم بالاتر به خودم ببینم. پس ما هم دنبال موقعیت لانگیم. تا وقتی که نشانه نزول نداده منم حرف نزولی نمیزنم بهتون. میتونه اگه مثلا بیاد از تنکانسن دوباره یه بار دیگه تستش کنه رو به بالا بره، نه بیاد کیجنسن رو تست کنه رو به بالا بره، نه بیاد جفتشون رو بشکنه، اینجا رنج بزنه ابر رو بشکنه رو به پایین حرکت کنه. این اتفاقات میتونه بیفته به شرطی که ما نشانه هاشو ببینیم. الان نشانه نه اصلاح، نه ریزش، نه هیچی. ما هیچ نشانه ای نمیبینیم. توی ADX 2 ساعته داریم میبینیم که یکم هندلبارها مساوی شدن و فاصله ای که دارن از خودشون میبینن کوتاه‌تر شده. یعنی اینجا مثلا 19، اینجا مثلا 21، اینجا مثلا 22. فاصله خیلی کوتاه‌تر شده، کوچیک‌تر شده. نسبت کندل‌های قرمز به کندل‌های سبز توی روند سودی زیاده. اینجا معقول بود، اینجا اوکی بود، مثلا میگفتیم خورده به سقف داره مثلا تستش میکنه، ممکنه بشکنه، ولی الان که دیگه شکسته و رو به بالا داره حرکت میکنه به نظر من نشانه ضعف روند میتونه باشه. ما هم شکلی 4 تا اجزا رو داریم میبینیم. حتی میشه مثلا اسپن آرم در نظر گرفت، هم شکلی 5 تا اجزای مثلا ایچ موکو در نظر گرفت.
واسه کراس اگه اسپن بی بیاد رو به بالا حرکت کنه، اسپن آ همینجوری بمونه یا فلت بشه و بخواد حرکت نزولی یا ابر قرمز یا ببینیم، این نشانه اینو بهمون میتونه بده که اگه روند نزولی هم باشه قوی نیست و در حد اصلاح یا ریزش کوتاه مدته. از طرف دیگه ما توی 2 ساعت هم یه نگاه بهش بندازیم. اگه بخواد برگرده کندل 2 ساعته‌ای که الان 20 دقیقه دیگه مونده بسشه رو بخواد فکر کنه برگرده، میتونه یه لول اینجا تست کنه رو به بالا بره، میتونه بیاد اینجا تست کنه رو به بالا بره، میتونه نه بیاد مثلا اینجاها با اپ بازی کنه بعد رو به بالا بره، یا نه بیاد رنج بزنه و از اینجا مثلا رو به پایین حرکتشو داشته باشه. ما نشانه ای نمیبینیم فعلا، ولی اگه نشانه هاشو توی حالا ساعت آینده ببینیم میتونیم اقدام بکنیم وقتی از قبل دید داشته باشیم. 1 ساعته من یه ابری واسهتون کشیده بودم، این ابر شکسته شد، اینجا یه بار فیکش کرده بود، اینجا هم یه بار خورده بود به پیوت پوینت ما. من پیوت پوینت روز قبلم اینجا بود، خط آبی رنگم 97000 تا بود، خورد به پیوت پوینت ما و برگشت خورد، ریجکت شد، از کیجنسن حمایت رو به بالا حرکت کرد. الان ما داریم میبینیم فاصله کندل ها با خطوط 6393 یکم زیاد شده، این میتونه نشانه برگشت رو توی 1 ساعته به ما بده، اما با ابر و تنکانسن و کیجنسن فاصله مناسبی داره، رو به بالا میتونه حرکتش داشته باشه. من خطوط پیوت پوینت توی 15 دقیقه واسهتون کشیدم، گفتم اگه از اینجا حالا بخواد حرکت کنه که الان داریم میبینیم کندل میتونه بالاش ببنده، اگه بالاش بس میشه اقدام کرد، به شرطی که خطوط و ابر همراهیش بکنن. این پیوت پوینت های امروز ما هست، R1 R2 و R3 مون، اینجا هم S1 S2 و S3 مون. پیوت پوینت ها رو من واسهتون امروز کشیدم. بریم نیم ساعته. اینا همه نزولی ها، من حرفی از شورت نمیزنم، خب دید شورتی به من نمیده، همه چی لانگ فعلا تا زمانی که حالا نشانه‌شو به من بده که بخواد حرکت نزولی انجام بده. الان نشانه نزولی ها من نمیبینم، کلیات همه چی سعودیه، چه چینش و گارد خطوط، چه شیب خطوط، چه نوع کراسا، چه فاصله کندلا با تنکنسن کیجنسن با 6393 با ابر، خود خطوط با هم، روند قبلی، دهانه ابر، همه چیز سعودیه، پس من دید نزول ندارم که مثلا بهتون بدم. الان چی داریم میبینی توی نیم ساعته؟ همه چی فعلا سعودیه، یکم این کندله داره جوری بسته میشه، میتونه بسته شه که حالا مثلا بیاد فکرش کنه زیرش بسته شه. اگه خطوط حمایت کنن کندلا رو، یعنی مثلا همراه کندلا بشکنن این ناحیه رو، چه تنکانسن چه کیجنسن چه اسپن آ چه اسپن بی، خب فاصله اونا بیشتر، ما اول کوتاه مدت ترا رو در نظر میگیریم بعدن بلند مدت ترا. اگه اینا بخوان رو به بالا حرکت کنن پس ما همراهیشون هم باید ببینیم. واسه نزول من بهتون تارگت دادم، بعد از اینجا میشه شورتش رو گرفت به شرط دادن حالا اون نشانه ها، نمیشه بعد از همینجا که واسهتون گذاشتم دنبال موقعیت لانگ بود اینجا بسته بشه، توی 15 دقیقه داره بسته میشه، شیبش هم رو بالا داره، همین الان میشه اقدام کرد. اینجا مثلا اگه بخوام میشه اقدام کنید و پوزیشنتون رو مثلا تا این لول ها باز کنید. این دیگه تو استراتژی خودتونه، چون من الان دارم تعریف میگم قاعدتا نمیتونم الان پوزیشنم باز کنم و ما وقتی پوزیشن ها رو از روزهای قبل داریم، ما اینجا حالا توی 1 ساعته بذار نگاه کنیم. ببینید من اینو توی تله قبلم بهتون گفتم، ما وقتی اینجا باز کردیم و نشانه سودا داشتیم پس پوزیشنمون رو نمیبستیم. اینجا وقتی رنج شد ما هنوز حمایت رو داشتیم و بازم پوزیشنمون رو نبستیم. اینجا یه دونه پوزیشن دیگه باز کردیم، جفت پوزیشنامون رو میتونستیم اینجا ببندیم چون نشانه نزول رو گرفتیم. از طرف دیگه دوباره وقتی اینجا نشانه سودا گرفتیم دیگه نزول نگرفتیم، نشانه نزول نبود، پس پوزیشن ما میتونسته تا اینجاها هنوز باز باشه. پس من الان اینجا هم اگه بخوام مثلا باز کنم یا حجم کمتر وارد میشم یا اصلا کلا باز نمیکنم، چون هنوز پوزیشن اونجا باز هست، من نشانه نزول نگرفتم که مثلا بخوام ببندمش. شما هم میتونید همین کار رو انجام بدید، درسته مثلا پول فیا که باز کردید میدید، ولی خب ریسک ریواردی هم که در عوض میگیرید ریسک ریوارد به نسبت مناسبیه، به شرطی که مدیریت سرمایه درستی داشته باشید. اینکه حالا یا حسابتون رو هر بار لول به لول بیارید بالا، یا سودتون رو خارج کنید یا سرمایه‌تون رو خارج کنید، سودتون رو بذارید هر جوری که دیگه خودتون در نظر دارید. پس کلیاتش این شد، من توی 4 ساعت روزانه میتونم نشانه های نزول به مرور بگیرم. الان نشانه نزول نیست، شاید 1 ساعت دیگه نشانه نزول بده، الان چیزی که دارم میبینم نیست. توی کوتاه مدت تر باز هم من نشانه نزولی نمیبینم، کلیات سعودیه، به شرط دیدن نشانه نزول بعدا میشه اقدام کردن که نشانه نزول هم بهتون گفتم که اگه حمایت نشه از تنکانسن از کیجنسن حمایت نشه، بخواد رنج بزنه، اپ بخواد سویچ کنه، اسپن بی رو به بالا حرکت کنه، اسپن آ هم رو به پایین حرکت کنه که من نزول قوی یا ببینم. اگه یک کدوم از اینا صاف بشه نزول منم به نسبت خب کوتاه مدت تر میشه. تا کجا میتونه برگرده؟ من برم 4 ساعته، اگه خب هرچی این تارگت ما بره بالاتر مثلا 112000 تا
میتونه مثلا بیاد 81500 تا که از قبل بهتون داده بودم، نه بخواد مثلا بره بالاتر تا این لول 130000 تا ما میتونه مثلا تا اینجا بیاد یه پول بک بزنه، بعدن رو به بالا حرکت کنه. این حالا دیدیه که من میتونم داشته باشم. اما اینجا حالا تحلیل زمانی یک روزه ماست، پس توی یک روزه هم باید بهش واکنش نشون بده، نه توی 4 ساعته. فعلا میتونه مثلا یک روزه رو بیاد اینجاها مثلا رو به بالا حرکت کنه. اینجا که رسید یا ما یک کندل قرمز ببینیم تو روزانه، یا مثلا رنج ببینیم، یا اصلاح ببینیم. تا کجا؟ مثلا تا اینجا، مثلا پول بکش میشه اینجا باشه. بعدن دوباره اینجا رو که مثلا اومد تست کرد، پول بکش زد، بعد مثلا بره تو هفتگی دوباره سعودیشه، دوباره اینجا که رسید دیگه مثلا ما بگیم سقفه و مثلا بیاد اینجا مثلا رو به پایین حرکت بکنه. پس این شو کلیات دیدی که ما میتونیم توی بلند مدت‌تر داشته باشیم. کوتاه مدت‌ترش هم من خلاصه‌شو بهتون گفتم که میتونه به چه صورتی باشه، با نشانه هایی که میتونیم بگیریم. نزول اینجا میتونه باشه، اینجا هم اگه حالا ریجکت بشه و مثلا چیشه کوتاه مدت، ببینید اینجا ریسک داره، خیلی لول داره. توی یه ساعته ما بالاترش بالا سرش لول نداریم، نیم ساعته هم اینطور، 2 ساعته هم اینطور، ولی پایینتر چرا ما لول داریم، پس سخت ریزشش رو گرفتن. اگه بخواد مثلا ریزشی هم انجام بده، اینجا رو مثلا ما در نظر میگیریم، میریم توی 5 دقیقه بعد از شکست اینجا اقدام به باز کردن پوزیشن میکنیم تا مثلا اینجا یا اینجا. من بهتونم گفتم یه بار دیگه هم بذار یه نگاه دیگه بهش بندازیم. توی نیم ساعته من ابر رو کانال رو اینجا که تست کرده بود، یه بارم فیکش کرده بود، وقتی شکست من اومدم کلونش کردم، اینجا یه بار تست کرد. پس میتونه اعتبار کانال تا حدی واسه ما حالا فعلا داشته باشه، به شرطی که حالا الان اعتبارش رو بیشتر بهمون نشون بده. اینم از کانال بود. برم دامیننس بیت هم یه نگاهی بندازم. دامیننس بیت خب دایره نوسانیش خیلی زیاد شده، حرکاتای حالا نوسانی زیادی داره میزنه. بعد از حالا صعود بیت کوین تا 62% هم رفت، نزدیکای 62% هم رفت، ولی الان داره حالا رو به پایین حرکت میکنه. تو این 4 ساعته کندل الانش سبزه، پس خود بیت کوین میتونه پوزیشن بهتری رو بهمون بده. چند تا آلت کوین مثلا میتونسته، اونایی که به پیر بی تی سی سعودی بودن میتونستن بهمون موقعیت بدن. فعلا توی دامیننس بیت من زد و نقی زیاد میبینم بعد از شکست اینجا. شکستش هم خب چون فیک بوده اومده اینجا رو شکسته، بر به بالا رفته، حالا هم داره پسش میگیره، میتونه پسش بگیره، یه حالا تستی هم اینجا رو بزنه، رو به بالا بعد حرکت بکنه. من زد و نقی زیاد دارم میبینم فعلا روی دامیننس بیت. پس خیلی داده آنچنانی 4 ساعته به من نمیده، ابر 0 درجه رو دارم میبینم و حالا خطوط تنکانسن، خط تنکانسن به پایین داره حرکت میکنه. کی جنسن هم که صاف شده، زد و نقیز زیاده، پس باید صبر کرد. واضح ترش تو 2 ساعته داره واسه ما اتفاق میفته، میتونه نزولش رو داشته باشه. دامیننس تتر هم بخوام یه نگاهی بندازم، خورده به این لول ما، لول 4%، با همراهی میتونه رو به پایین حرکت کنه و ما صعود بیشتر بیتا ببینیم و سقف تاریخی که میتونه جدید بزنه مثلا 100,000 تا رو ببینیم روی بیت کوین. من ترس و طمع نشونتون بدم، امروز 88، دیروزم 88 بود، سالانه 92. ما دیگه به بالاترین حد تقریبا رسیدیم، میتونه برگشت واسه ما داشته باشه. من یه بار دیگه هم برم دامیننس بیتا نشون بدم که موقعیت هایی که بهمون میده واضح تر بشه. میتونه اینجوری باشه که الان واضح نیست، یعنی من نمیتونم مثلا حالا دیده چیزی بهتون بدم. میشه مثلا اینجوری در نظر گرفت که اینجا مثلا بیاد اینجا چیز کنه، رو به پایین حرکت کنه. فعلا دیده نزولی داره بهم میده. فعلا ممکنه با یک کندل 4 ساعته کلا دیده منو عوض کنه. فعلا دیده نزولیه، ولی این نزول هم نه که نزول پرقدرت، نزول این که مثلا یه جور حالت بلا تکلیفی داره، چون مثلا ابر قرمز، از طرف دیگه اینا سعودی ان، از طرفی کندل داره بین 93 و تنکانسن رنج میزنه، تنکانسن داره حمایت میکنه، از اون وکی جنسن توی اب مونده، کلا زد و نقیض زیاده. پس نسبت به پوزیشنی که دارید باز میکنید کندلا نگاه کنید که درصد ریسکتون پایین تر بیاد. فعلا زد و نقیض روی دامیننس بیت واسه من زیاده. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون من میتونید لایک کنین، اگه نظری یا انتقادی چیزی دارید میتونید کامنت ها واسه من بنویسید. اگر از تحلیل خوشتون نمیاد میتونید دیسلایک کنین. با سابسکرایب کردنتون هم میتونید یه حمایت بزرگی از کانال بکنین. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.